خب همینجا تو بحث عوارض اینو بگیم که میپرسن که بحث بوتاکس و ژل کدوم خطرناکتره. اینو باید بگیم که در مقایسه ژل و بوتاکس نمیتونیم مقایسه کنیم از نظر عوارض، بخاطر هر کدوم عوارض خاص خودشو داره. عوارض بوتاکس چیه؟ عوارض بوتاکس همتون شنیدین، یه بحث سیستمیک داره که حالا احتمالش خیلی کم، ممکنه فشار رو بندازه، حالت فینت بده، حالت شوک بده، حساسیت به نوع دارو بده، شوک وازوواگال بده که طرف به خاطر درد یا استرس اضطراب از حال بره. این بحث سیستمی که خیلی احتمالش کمه و با یه آرامبخش ساده میتونیم قبل از انجام مریض رو آروم بکنیم، استرسش کنترل بکنیم. ولی بحث دیگه ای که هستش توی عوارض بوتاکس، چیزی که معروف افتادگی پلک هستش. افتادگی پلک اونم به خاطر نقاط تزریقی که انجام میدیم و حالا اگر تو قسمت‌های پیشونی اشتباه تزریق باشه افتادگی پلک میده. دور چشم اگر نزدیک در واقع تزریق بشه یا زیاد تزریق باشه باعث دوبینی میشه، چون عضلات چشم رو تحت تاثیر قرار میده و بحث هماهنگی دو تا چشم رو به هم میریزه. خب بحث عوارض توی ژل چیه؟ بحث عوارض توی ژل متفاوته. ژل چون قوام داره، بوتاکس خب یه محلول آبکیه، از لحاظ حجمی فشار ایجاد، باعث افزایش حجم میشه، فشار ایجاد نمیکنه روی در واقع بافت نرم بدن. اما ژل به خاطر قوامی که داره میتونه باعث بستن عروق یا حداقل انسداد نسبی عروق باشه. یعنی جایی که تزریق میکنیم ممکنه بره روی رگ رو حالا درصدی بالا پایین کامپرس کنه، حجمی که قطری که داره خون رد میشه رو کاهش بده و خون رسانی کمتر بشه یا اینکه کامل ببنده و ایسکمی بشه. خب اینم احتمالش کمه تو بحث ژل، ولی احتمالش هست، باید حواسمون باشه، چون بالاخره ایسکمی و بعد از اون نکروز اگه به داداش نرسیم خیلی خیلی خطرناکه. بافت از بین میره، بعد دیگه باید بره سراغ کار جراحی بیمار رو، گرفتاری‌های قانونی و غیره خودش. پس ژل شدی بحث نکروزه که یا روی رگ زده میشه، رگ بسته میشه، یا اینکه حتی توی رگ، که توی رگ رو با آسپیره کردن، وقتی با سوزن آدمی با آسپیره کردن میتونیم بفهمیم که توی رگ رفتیم یا نه، که با آسپیره احتمالش خیلی کم میشه.